ولی مهمترین نوآوری داریوش را در ساخت پارسه یا تخت جمشید میتوان یافت. نوشته های گلی یافت شده در پارسه نشان میدهد برای ساخت ارگ پارسه از هیچ برده‌ای استفاده نشده. در انجام این کار بزرگ از سراسر دنیا هنرمندان گرد هم آمدند. زنان و مردان در کنار هم کار کردند و دستمزد شایسته دریافت می کردند. برای نمونه سرپرستی همه کارهای تولیدی خزانه های پارسه همیشه با یک زن بوده که بالاترین دستمزد را میان کارکنان کارگاه دریافت می کرده. این سندها نشان می دهد شمار مدیران و سرپرستان زن قابل توجه بوده و بانوان امکانات کارآموزی و پیشرفت شغلی برابری با مردان داشتند. جالب است بدانید این سندها نشان می‌دهد که زن و مرد برای کار یکسان دستمزد برابر دریافت می‌کردند، چیزی که امروزه در بسیاری از پیشرفته ترین کشورها انجام نمی‌شود. در میان ده‌ها هزار لوح گلی یافت شده می‌توان دید که زنان مرخصی با حقوق برای زایمان دریافت می‌کردند و بابت زاییدن نوزاد پاداش نیز می‌گرفتند. ساخت پارسه در زمان داریوش آغاز شد و 120 سال ادامه داشت. این ویدیو رو برای همه بانوانی که میشناسی بفرست تا بدونن جایگاهشون در ایران باستان چگونه بوده.